میگودم نمیخواد توضیح بدی برو خونتون. بابا تو با ترجیبی. حسین گفت بعد در نهایت دیدم که گزارش جواب نمیده. رفتم سراغ کاپتان تیبلی. آقای دایی باشه بیا. باشه بیا از اینجا به بعدش به خودت بگو که واقعا برای من مشکله. نه پدر، پدر چرا قیافت عوض شده؟ خدا وکیلی از محمد حسینی کلاوردار ترینه. بگم تا حالا سر چند نفر کلا گذاشتی اگه من برداشتم؟ نه پته همون رو آب نرسید. قسمت سه بود. بعد چی گفت آقای برانکو؟ اون اصلا یه مطلب دیگه بود آقای نه ریوندی. ادامه همینو فقط بگو و یعنی آره اجازه به بگو تا گل بهت بدم. بگو گل. آخه این که اصلا میگه واقعیته. ما اون روزی که مصاحبه مطبوعاتی آقای دایی بود اونجا حضور داشتیم با برنامه شبکه 3، من اینو برای حسن تعریف کردم. بعد این بیرحم هر جایی که من با هم برنامه داریم پته منو میذاره. بلته اینو بین خودمون باشه، حالا جای دیگه تبلیغات نکن واسه خودت. با آقای دایی گفتیم آقای دایی این چه وضع بازی کردن بود؟ شما تو جام جهانی آبروی ما رو بردین و به هر حال نه گل زدین نه تعویض شدین. بعد آقای دایی هم برگشت گفتش که ببخشید یه صحبتی می‌خواستم بکنم. چیه؟ دارم صحبت میکنم. به قول بچه‌ها گفتنی من نوعی به نام خدا ببخشید. اصلا عجب افتخارش بزن. ببینید به جون خودم الان اگه من بذارم ایشو کار من عجب من که دیگه کارم کساد کلا. بعد دیگه تمام شبکه‌های دنیا میخوانی فقط خودشو باقیشو بگو. خلاصه بهش گفتیم و من گفتم که بالاخره چی میشه. گفت ببخشید من از تمام مردم ایران عشقایی میکنم بابت اینکه الزام جهانی نتونستم گل بزنم. چشاته چرا درش میکنم؟ ولی قول میدم انشالله 2010 جبران میکنم. به آقای عابدزاده اون موقع که بازی میکرد داشت گفتن آقای عابدزاده چرا دستتو میذاری رو سینت میخندی موقعی که سرود پخش میشه؟ این کار خیلی بدی ها. گول اگه یکم بقل دست شما با میسود میگو شال شال داشت او سهل هرچی من رشته بودم پنبه کرد یا برو میرم. به افتخار یه تقدیر شایسته به افتخار حسین آقا به عمل بیارید. خداییش نامبر وان موسیقی های ایرانه. بعد از این آهنگای شاد از بهادری پخش شد، نه از بسامی، یه آهنگ غمگینه براتون بخونم که تعادل خنده و غم برقرار بشه. البته خب شما قطعا با این آهنگ غمگین نخواهید شد. آهنگی رو میخونم از خواننده‌ای که ما متاسفانه در زلزله مهیب بم دستش دادیم. برای اینکه یاد بکنیم از این خواننده عزیز این آهنگ رو تقدیم شما بزرگواران میکنم.